بیا تا فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو دراندازیم. بعد از هر زمستان سرد بهاری زیبا و بعد از هر شب تاریک روزی درخشان وجود دارد. 1000 لغت رایج در زبان انگلیسی، حرف F، بخش 23. اگر به این موضوع و محتوا علاقه‌مند هستید ازتون دعوت میکنم به ادامه این ویدیو توجه بفرمایید. پشتکار داشته باشید، امیدوار باشید و هوشمندانه کار کنید. بنده ابوذر حسنوند عموزاده هستم، دبیر زبان انگلیسی. 1000 لغت رایج در زبان انگلیسی. for برای. I'd better buy something for the new baby. بهتر است باید برای آن بچه جدید چیزی بخرم. For the new baby برای آن بچه جدید. There is a message for you. یک پیغام برای شما وجود دارد. force نیروی انتظامی، نیروی نظامی. To join the force به نیروی انتظامی پیوستن. He joined the force 20 years ago. او 20 سال پیش به نیروی انتظامی پیوست. foreign خارجی، خارجه. His work provided him with the opportunity for a lot of foreign travel. کار او این فرصت را برایش فراهم می‌کرد که به کشورهای خارجی متعددی سفر کند. Spain was the first foreign country she had visited. اسپانیا اولین کشور خارجی بود که او از آن بازدید کرد. Spain، اسپانیا. Foreign country، the first foreign country، اولین کشور خارجی. forget فراموش کردن. Hey, don't forget me. Hey، من را یادتان نرود. I forgot her name. نام او را فراموش کردم. form Please fill in the form with black ink. لطفاً با جوهر سیاه فرم را پر کنید. Fill in the form، فرم را پر کنید.
Please fill out the reservation form and wait. لطفاً فرم رزرو را پر کنید و صبر کنید. former سابق، قبلی. His former wife. همسر سابق او. forward رو به جلو. She came forward and slapped me. او جلو آمد و به من سیلی زد. slapped me. به من سیلی زد. She leaned forward to whisper something in my ear. او رو به جلو خم شد تا چیزی در گوشم زمزمه کند. four چهار، عدد 4. Most animals have 4 legs. بیشتر حیوانات 4 پا دارند. We need 4 people to make up a team. برای تشکیل تیم ما به 4 نفر نیاز داریم. 4 people، 4 نفر. To make up a team، برای تشکیل تیم. free وقت آزاد، خالی. Are you free this evening؟ امشب آزاد هستی؟ امشب وقت آزاد داری؟ I don't have much free time. من وقت آزاد زیادی ندارم. دوستان و زبان آموزانی که تا اینجای ویدیو رو دیدید، جاتون اینجاست. ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید و با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید. حتما یک کامنت به زبان انگلیسی در بخش نظرات این ویدیو بنویسید. ما رو در سایر شبکه‌های اجتماعی هم دنبال کنید و به ما کمک کنید تا رشد کنیم و بزرگتر بشیم. خیلی ممنونم که با ما همراه هستید. friend دوست، رفیق. He is one of my best friends. او یکی از بهترین دوستانم است. Is he a friend of yours؟ آیا او دوست شماست؟ He is a family friend. او یک دوست خانوادگی است.
family خانواده. A family friend یک دوست خانوادگی. From as. He was blind from birth. او از زمان تولد نابینا بود. Most of the paintings in this room date from the 17th century. بیشتر نقاشی‌های این اتاق تاریخش از قرن 17 است. front جلو. Please don't use bad language in front of the children. لطفاً جلوی بچه‌ها از زبان بد استفاده نکن. There's parking in front of the hotel. جلوی هتل پارکینگ هست. full پر. The shelves were full of books. قفسه ها پر از کتاب بودند. You're always so full of energy. تو همیشه پر از انرژی هستی. فاند پشتوانه، سرمایه، بودجه، پول. Government funds بودجه های دولتی. I'm short of funds at the moment. Can I pay you back next week? من در این لحظه پول همراه هم ندارم. می توانم هفته آینده پولتان را پس بدهم؟ Can I pay you back next week? می توانم هفته آینده پولتان را پس بدهم؟ The project has been cancelled because of lack of funds. پروژه به خاطر کمبود سرمایه کنسل شد، لغو شد. future آینده. Do you worry about the future? آیا در مورد آینده نگران هستی؟ Worry about نگران بودن درباره. The future آینده. No one can predict the future. هیچ کس نمیتواند آینده را پیش بینی کند. We need to plan for the future. ما باید برای آینده برنامه ریزی کنیم. و پایان بخش این ویدیو Proverbs ضرب المثل ها، یک ضرب المثل آموزنده و کاربردی هست. A word to the wise is enough. عاقلان را اشارتی کافی است. هر جا هستید زندگیتون پر از آرامش باشه. امیدوارم
چه پرواز کنان مثل عقاب و چه سینه‌خیز مثل لاک پشت همیشه و همیشه رو به جلو باشید. یادتون باشه شما به چیزی تبدیل میشید که بیشتر اوقات بهش فکر میکنید و تا موفقیت فقط و فقط یک تصمیم فاصله است. بهترینا رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدارتون. ارادتمند و دوستدار همیشگی شما ابوذر حسنوند عموزاده. Have a nice time and be glad.